وقتی یک عارف بزرگ دل به دختری بی ایمان میبازد، ایمان، عشق، عقل و دین همه به چالش کشیده میشوند. این داستان شیخ صنعان است. اگر چنین قصه هایی رو دوست داری، ویدیو رو تا آخر ببین و حتما کانال رو دنبال کن. این فقط یکی از روایت های فراموش نشدنیه. بیایید با هم به دل ماجرایی بریم که قرنهاست دلها رو میلرزونه. درود دوستان و همراهان عزیز، به کانال خودتون افسانه های کهن پارسی خوش اومدید. حکایت و داستان عاشق شدن شیخ صنعان یکی از داستان های عرفانی زیباست که اصل داستان در کتاب تحفة الملوک امام محمد غزالی آمده است و شیخ فریدالدین عطار این داستان را به زیبایی تمام در کتاب منطق الطیر به نظم کشیده است. صنعان در اصل سمعان بوده است و گویند نام دیر و خانقاهی در نزدیکی شهر دمشق سوریه بوده است. این شیخ نامش عبدالرزاق بودی و مقام والایی در عرفان داشته و صاحب مریدان و شاگردان فراوانی بوده است. شیخ صنعان پیر عهد خویش بود، در کمال از هر چه گویم بیش بود. شیخ بود او در حرم 50 سال، با مرید 400 صاحب کمال. هم عمل هم علم با هم یار داشت، هم عیان هم کشف هم اسرار داشت. خلق را فی الجمله در شادی و غم، مقتدایی بود در عالم علم. شیخ صنعان که چنین جاه و مقام و مرتبی در کمالات داشت، چند بار در خواب دید که در ولایت روم بتی را سجده می کند و چون بیدار شد به نور یقین دانست که خطر و امتحان بزرگی در پیش است و چاره‌ای ندارد و باید به سفر روم برود. پس عزم روم نمود و 400 شاگرد و مریدش نیز به پیروی او در سفر به ولایت روم همراه او شدند. زمانی که شیخ به روم رسید، ناگهان بنای و عمارت باشکوهی را مشاهده کرد. یه دختر ترسا و مسیحی در کنار پنجره آن عمارت نشسته بود. دختر ترسا آنقدر زیبا بود که آفتاب بر جمال او حسد می‌ورزید و هر کس عاشق او میشد از شدت اشتیاق و عشق قبل از رسیدن به او جان تسلیم میکرد. از قضا را بود عالی منظری، بر سر منظر نشسته دختری ترسای و روحانی صفت، در ره روح اللهش 100 معرفت. هر دو چشمش فتنه عشاق بود، هر دو ابرویش به خوبی طاق بود. لعل سیرابش جهانی تشنه داشت، نرگس مستش هزاران دشنه داشت. دختر ترسا با دیدن شیخ نقاب پس میزند و شیخ با دیدن چهره بی‌نقاب دختر تمام وجودش از عشق آتش میگیرد و عشق آن زیبارو تمام هستی و ایمان و مقام و شهرت شیخ صنعان را به غارت میبرد. دختر ترسا چو برقع برگرفت، بند شیخ آتش در گرفت. عشق دختر کرد غارت جان او، کفر ریخت از زلف بر ایوان او. شیخ ایمان داد و ترسایی عافیت بفروخت رسوایی. شاگردان شیخ چون این حالت را دیدند، شروع نصیحت شیخ اما هیچ فایده نداشت، زیرا نصیحت در عاشق آشفته دل و درد بی درمان عشق هرگز اثر نمی‌کند. عاشق آشفته فرمان کی برد، درد درمان سوز درمان کی برد. و شیخ بیدل و بیقرار در کوی دلدار ساکن می شود. یارانش به دلداری او می پردازند. یکی از یارانش گفت به شیخ برخیز و غسلی کن و این اندیشه بد را از دل. شیخ میگوید امشب 100ها بار با خون جگر غسل نمودم. همنشینی گفتش ای شیخ کبار، خیز این وسواس را غسلی برآر. شیخ گفتش امشب از خون جگر
دم 100 بار غصه بی خبر. مرید دیگری میگوید شیخ بزرگ تسبیحت را کجا افکندی؟ و شیخ پاسخ میدهد تسبیحم را دور افکندم تا زنار بربندم. زنار کمربند مخصوص مسیحیان بوده که برای اینکه مسلمانان قابل به کمرشون بزنند. آن دیگر یک گفت تسبیحت کجاست کی شود کار تو بی تسبیح راست. گفت تسبیحم بیفکندم ز دست تا توانم بر میان زنار بست. و یکی از مریدانش میگوید شیخا برخیز و دست از این کار عاشقی بردار. و یکی از مریدانش میگوید شیخا برخیز و دست از این کار عاشقی بردار و نماز دار. و شیخ در جواب میگوید صورتان یار زیبا را نشانم دهید تا رو به محراب صورتش دائما نماز بگزارم. آن دیگر یک گفت ای دانای راز خیز خود را جمع کن اندر نماز. گفت کو محراب روی آن نگار تا نباشد جز نمازم هیچ کار. و هر یک از مریدان به تناسب حال نصیحت در خور نمودند و پاسخ مناسب تری شنیدند. و شیخ با این پاسخها نشان داد که عشق او به دختر ترسا بسی کاری است و او قصد کنار نهادن این عشق را ندارد و ساکن کوی دلدار می شود. از دیگر سو دختر ترسا با دیدن این وضعیت از خدمتکارانش میخواهد که از حال شیخ جویا بشوند و بپرسند که درد و گرفتاری او از کجاست و اگر او نیازمند مال و منال است به او مال بدهید. اگر بیمار است طبیب برایش خبر کنید و اگر گناهکار است من برایش از حضرت مسیح شفاعت می‌طلبم. اما اگر عاشق است دلدارش را خبر کنید، چون که علاج عشق نه در دست ماست و نه در دست حضرت مسیح، زیرا درد عشق را فقط دلدار می‌داند و فقط او قادر به درمانش است. اما هرچند آن نگار زیبا رو خود را در ظاهر به بیخبری زده بود، اما دلش از جان شیخ آگاه بود و تجاهلش نیز از روی ناز محبوبی بود و چنین بود که شیخ نزدیک به 1 ماه در کوچه ترسازاده نشست و حتی با سگان کویش هم نشین شد تا دختر بر بالینش آمد و خود از حال شیخ جویا شد. و شیخ به عشق دختر اقرار نمود و گفت که دلم از دوریت خون است، چشمانم چون ابر در بارش است و وجودم از عشق تو بیقرار است. دختر ترسا از روی ناز و تکبر پاسخ داد که تو پیری و از شدت پیری بی عقل و خرف گشته ای. لباس عشق برازنده تو نیست. تو باید در تدارک کافور و کفن باشی. شیخ پاسخ میدهد هر چه دلت میخواهد بر من بگو، اما بدان که عشق پیر و جوان نمی شناسد و عشق در هر دل بنشیند آن دل را آشفته می سازد. عاشقی را چه جوان چه پیر مرد عشق بر هر دل که زد تأثیر کرد. دختر ترسا می گوید اگر تو در عشقت مردانه ایستادی باید 4 شرط را به جا آوری. آن 4 شرط عبارتند از بت پرستی کن، قرآن بسوزان، شراب بنوش و ایمانت را کنار بگذار. سجده کن پیش بت و قرآن بسوز، خمر نوش و دیده را ایمان بدوز. سجده کن پیش بت و قرآن بسوز، خمر نوش و دیده را ایمان بسوز. شیخ گفت شراب می نوشم اما آن 3 کار دیگر را نمی توانم. دختر ترسا گفت کسی که همرنگ یارش نباشد او یار ناصادق است. پس اگر تو در عشق به من صادقی باید اسلام را کنار بگذاری و دین من را قبول کنی. و شیخ قبول کرد. شیخ را به شرابخانه بردند و شیخ از یک سو با نوشیدن شراب و از سوی دیگر از جمال دختر ترسا چنان مست شد که نزدیک بود دستش را در گردن ترسازاده کند که دختر گفت اکنون اگر قصد داری به من برسی باید به دین من اقرار نمایی. و شیخ چنان کرد و شیخ را به دیر ترسایان بردند و شیخ جامه اسلام کنار نهاد و مسیحی گشت و زنار بست.
و همه آنچه را که میدانست از قرآن و اسلام همه را به کلی فراموش کرد. شیخ چون در حلقه زنار شد، خرقه آتش در زد و در کار شد. دل ز دین خویشتن آزاد کرد، نه ز کعبه نه ز شیخی یاد کرد. آنگاه رو به دختر ترسا کرد و گفت: ای دلبر زیبا، هر آنچه خواستی انجام دادم. شراب نوشیدم و بت پرستی کردم و بلایی از عشق بر سرم آمد که هیچ کس نبیند. از عشق تو بود که همه رازهای سینم و گنجینه معرفتم از بین رفت. و اکنون چون کودکان نو آموز مکتب شدم و انگار تازه الفبا می آموزم و ابجد می خوانم. ذره عشق از کمین در جست جست، برد ما را بر سر لوح نخست. تخته کعبه است ابجد خوان عشق، سرشناس غیب سرگردان عشق. و اکنون من وصل تو را می خوام و این همه کار را به امید وصل تو و رسیدن به تو انجام دادم. وصل خواهم و آشنایی یافتن، چند سوزم در جدایی یافتن. دگر بار دختر ترسا گفت که کابین و مهری من بسیار سنگین است و من سیم و زر زیاد می طلبم و تو بی چیزی، بهتر است از عشق من درگذری. اگه تا اینجا مجذوب داستان شدی، یادت نره کانال رو دنبال کنی تا ادامه این روایت های عجیب رو از دست ندی. شیخ گفت: این همه مرا درد سر ندی و بهانه تراشی نکن. نمیبینی که به خاطر تو دین و ایمان و دوستانم را دست دادم؟ آیا این چنین رفتاری با من درست است؟ ترسازاده که او را مرد کار و جدی یافت گفت: پس به جای مهریه من باید 1 سال خوکدانی و خوکچرانی کنی که آنگاه به من برسی. شیخ 1 سال تمام خوکچرانی کرد. رفت پیر کعبه و شیخ کبار، خوکبانی کرد سالی اختیار. یاران شیخ با دیدن حال و روز شیخ را ترک نمودی و به جانب کعبه روان شدند. در کعبه یکی از شاگردان شیخ که با او نبود، از دیگر شاگردان حال شیخ را پرسید و شاگردان همه ماجرا را. آن شاگرد کعبه نشین ناراحت گشت و گفت: اگر شما با شیخ خود همرنگ بودید، باید هرچه او میکرد پیروی میکردید و با او زنار میبستید و مسیحی میشدید. پس شرم بر شما که شیخ خود را رها نمودید. شاگردان پاسخ دادند که ما خواستیم تا با شیخ همراه و همگام شویم، اما او قبول نکرد و به ما گفت دنبال کار خویش رویم. آن مرید کعبه نشین گفت: اگرچه از در شیخ بازگشته اید، اما از در حق نباید برید. پس گرچه شیخ خویش کردید احتراز، از در حق هرچه میگردید باز. و شاگردم به اشاره آن مرید خاص 40 شبانه روز به تضرع و دعای و چله‌میشی می‌پرداختند تا دوباره شیخ خود را باز یابند. سرانجام پس از 40 شبانه روز زاری و التماس، آن مرید خاص در حالت رؤیای و شهود حضرت مصطفی را دید و به دامنش در افتاد که ای رهنمای عالمیان، به خاطر خدا شیخ ما را از گمراهی نجات بخش. حضرت پیامبر پاسخش میداد که به خاطر همت عالی تو که برای رهایی شیخ به خداوند توسل حضرت پیامبر پاسخش میداد که به خاطر همت عالی تو که برای رهایی شیخ به خداوند توسل جستی، شیخ را رها نمودند. گرفتاری شیخ از آن جهت بود که از دیرباز غباری در وجود شیخ بود که او را گرفتار نموده و من شفاعتش کردم تا توبه نمود و آن غبار از میان رفت و او توبه کرد و از گناه پاک گردید. آن مرید خاص با شنیدن مژده رهایی شیخ توسط حضرت مصطفی از شادی مدهوش گشت و به همه مریدان دیگر مژده داد و همگی عازم محلی شدند که شیخ در آنجا خوکبانی میکرد. شیخ زن یاران از خجالت جان درید، اما یاران به دلداری برخاسته گفتند:
امروز روز شکر و سپاس است و نه غم و پشیمانی. و شیخ دوباره غسلی همگی عازم کعبه گشتند. از آن سو دختر ترسا در خواب دید که آفتاب در پی شیخ روان شد دین او را بپذیر و تو که او را پلید نموده ای به دست او پاک شد. برخاست، جانش را پر درد یافت و احساس عجیبی پیدا کرد. چاره‌ای نبود جز این که در پی شیخ روان گردد. با دل پردرد و شخص ناتوان از پی شیخ و مریدان شد روان. او در حالی به دنبال شیخ سر از پا نمی شناخت، با خداوند راز و نیاز می کرد و می گفت: خداوندا، مرد راحت را من راه زدم و از راه بردم، اما تو مرا از راه مبر که من نادان و غافل بودم. خداوندا، دریای خشم قهرت را فرو نشان، چرا که من ندانستم و خطا کردم. از درون به شیخ الهام شد که دختر ترسا از دینش برون شدی و به راه باز آمده است و این زمان به دستگیری نیاز دارد. شیخ دوباره چون باد به سرعت به عقب و در پی دختر روان شد. مریدان دوباره دچار نگرانی شدند و بیم از آن یافتند که شیخ باز دین و ایمانش را دست بدهد. جمله گفتندش ز سر بازت چه بود، توبه و چندین تک و تازت چه بود. بار دیگر عشق بازی می کنی، توبه بس تا نمازی می کنی. شیخ در پاسخ مریدان حال دختر را با آنان بگفت و هر که شنید از حال رفت. شیخ با یاران به عقب برگشتند تا به آن دختر دلنواز رسیدند. دختر چنان پریشان گشته بود که انگار مرده‌ای در روی زمین بود. با دیدن شیخ خود مدهوش گشت و از حال رفت و شیخ با اشک چشم از صورتش آب افشاند. زمانی که دختر به هوش آمد گفت: از شرمساری تو جانم آتش گرفته است و بیش از این توان در بیراه رفتن را ندارم. من را توبه ده و آیین اسلام را بر من عرضه نما. دختر چنان ذوق ایمان در دلش جاری گشت که توان ماندن در این جهان را از دست داد و با شیخ الوداع نمود و جان تسلیم کرد. گفت: شیخا، طاقت من گشت طاق، من ندارم هیچ طاقت در فراق. می روم زین خاندان پرصدا، الوداع ای شیخ عالم الوداع. گشت پنهان آفتابش زیر میغ، جان شیرین زو جدا شد ای دریغ. قطره‌ای بود او در این بحر مجاز، سوی دریای حقیقت رفت باز. جمله چون بادی ز عالم می رویم، رفت او و ما همه هم می رویم. زین چنین افتد بسی در راه عشق، این کسی داند که هست آگاه عشق. و حافظ شیرازی چه خوب این داستان را در یک بیت خلاصه کرده است: گر مرید راه عشقی فکر بدنامی مکن، شیخ صنعان خرقه رهن خانه خمار داشت. اگر این داستان دل شما رو لمس کرد، اگر میان باور و عشق تردیدی در دلتون نشست، لطفاً با یک لایک، یک کامنت یا یک اشتراک گذاری از ما حمایت کنید تا این روایت‌های کهن دوباره شنیده بشن. اگه مشتاق شنیدن قصه هایی هستید که قرنها در دل مردم موندن، حتما سابسکرایب کنید. ماجراهای عاشقان عارفان تازه شروع شده. حق یارتان.